امروز میخوایم راجع به یه موضوع خیلی مهمی توی مینیمالیسم، زندگی مینیمالیستی صحبت کنیم که میتونه اگر مراقب نباشیم تبدیل به یه معضل توی زندگیمون بشه، ممکنه بهمون آسیب بزنه، حتی از لحاظ روانی مسیر زندگی مینیمالیستیمون رو به خطر بندازه حتی و به یه جای دیگه‌ای بکشوندش. سلام. من فرنازم. من مانیم. به مینیمالشیم شو خوش اومدید. خب اگه که اولین باره که دارید ما رو میبینید، ما یه مجموعه هستیم به نام مینیمالشیم. یه آیتم های مختلفی داریم. این آیتم ویدئویی ماست، مینیمالشیم شو. آیتم های دیگه ای داریم مثل مجله، پادکست که اولین مجله و پادکست با محوریت مینیمالیسم تو ایران رو داریم منتشر میکنیم. مقالات مختلف داریم داخل وبلاگمون که مقالات آموزشی در مورد حیطه مینیمالیسمه و کلا هر آنچه که ما تولید میکنیم با محوریت مینیمالیسم و زندگی مینیمالیستیه. دیدی یه مسیری رو میری، خیلی داری درست میری، همه قواعدش رو رعایت میکنی و همه چی رو داری درست انجام میدی، ولی یه جایی فقط صرفاً این دقت کردن باقی میمونه و این دقت کردن زیادی تبدیل میشه به یه چیزی که شاید بشه اسم وسواس روش گذاشت. یعنی در واقع تمام چیزایی که بهت توی اون مسیر کمک میکرده که تا اونجا برسی انگار بعد یه مدتی فراموش میشه و فقط یه چیز میمونه، یعنی یه چیز بولد میمونه توی ذهنمون، حذف کردن. حالا ما داریم راجع به زندگی مینیمالیستی صحبت میکنیم که بولد داستان حذف کردن و کاهش دادنه. ما زندگی مینیمالیستی رو انتخاب کردیم، مینیمالیسم رو به عنوان یه سبک برای زندگیمون انتخاب کردیم که چه اتفاقی بیفته، که آرامش بیشتری به دست بیاریم، که زندگی معنادارتر و آگاهانه تری داشته باشیم، ولی یه جایی به بعد همه اینا بر علیه ما میشن. یعنی همین چیزی که ما دنبالش بودیم برای رسیدن به آرامش، همین چیز باعث میشه که ما آرامشمون رو از دست بدیم. در واقع خوبی ها بر علیه خود آدم قیام میکنن. ببینید یه اشتباه بزرگی که خیلی از ما میکنیم اینه که توی زندگی مینیمالیستی فکر میکنیم که فقط باید شروع کنیم به حذف کردن، بدون منطق، بدون دلیل، بدون معنا، بدون آگاهی. و حتی خود این موضوع هم باعث شده که خیلی با مینیمالیسم مخالفت میشه دیگه، چون اینو بولدش میکنن توی مباحث رسانه‌ای، هم باز اینو بولدترش میکنن که حذف کردن وسایل رو، نمیدونم جنون مینیمالیسم و یه سری همچین عنوان، افراط مینیمالیستی، و همین باعث میشه دیگه. ببینید توی مینیمالیسم خیلی گفتیم، توی بحث‌های قبلیمون هم خیلی تاکید کردیم روی معنا و آگاه بودن از اون کاری که داریم انجام میدیم، روی افکار مینیمالیستی. خیلی ویدیو اول دوم مینیمالشیم شو بود. آره خیلی روی اینا بحث کردیم و بازشون کردیم که متوجه شدیم که آقا زندگی مینیمالیستی این نیست که فقط ما شروع کنیم به حذف کردن وسایل. یه حمله مجنونوار به وسایل خونه نیست که بریم همه چی رو جمع کنیم بریزیم بیرون که فقط خلوت بشه خونه و ما بشیم مینیمالیست. خیلی این اتفاق میفته، ما خیلی داریم میبینیم. خودمونم این خطر رو یه جورایی انگار از بیخ گوشمون رد شد، ولی خب باش تونستیم که متوجهش بشیم و کنترلش بکنیم. ببینید یه جایی به بعد خیلی از مینیمالیست ها توی میونه راهشون با این موضوع مواجه میشن، وسواسگونه میشه رفتارشون با اون زندگی که دارن انجام میدن، وسایلایی که اطرافشون هست. فکر میکنن هی باید کم کنن. نیازی نیست همیشه کم کنیم. شما شاید تا یه جایی، تا یه مسیری رفتید، یه سری وسایلایی که لازم نداشتید بکردید، بررسی کردید و حذفشون کردید. حالا دیگه یه جوری شده که همش دنبال اینیم که باز یه چیزی رو حذف کنیم، یعنی تبدیل میشه به یه چیز مریضگونه که آسیب میزنه بهمون. شما تصور کنید برسید به یه نقطه‌ای که تو خونتون هیچ چی نیست و یهو بردارید مثلا در و دیوار رو خراب کنید که اینا همش اضافه است. این اتفاق ممکنه بیفته واقعا اگه بدون آگاهی باشه. آره اگه بدون آگاهی باشه این اتفاق میفته و ساید مثبت هم داره ها. یعنی این اتفاق هم میتونه بیفته، تو با آگاهانه هی وسایل حذف کنی، هی چیز اضافه حذف کنی، هی افکار اضافه حذف کنی تا برسی به یه جای خالی. حالا میتونی همینو کوچیک‌تر بکنی. یعنی این مراحل هم داریم. ما توی مینیمالیسم مثلا آدمایی هستن که به این نتیجه میرسن که توی خونه خیلی بزرگی دارن زندگی میکنن، اگه خونهشون مثلا اجاره‌ای باشه به این فکر میکنن که خب یه جای کوچیک‌تر میگیرم الان که وسایل کمتری دارم و اجاره کمتری میدم. همینطور ارتقا پیدا میکنن توی مینیمالیسم، ولی تبدیل به وسواسی نمیشه دیگه. من یه مستندی دیدم چند وقت پیش، یه آقایی تصمیم میگیره که خودش رو داخل یه اتاق کاملا سفید که فقط یه سری وسایل کم دیگه، مثلا تخت و
وسیله برای بکنم غذا خوردناش هم حتی آماده بود، همه چیز آماده، آبش و غذاش آماده بود. یعنی چون خب به هر حال این مستند بود، مستند تحقیقاتی بود. تمام اتاق سفید بدون هیچ چیزی، نه تزیینی، نه وسیله سرگرم کننده‌ای، نه موبایلی. و این آقا تصمیم داشت که 3 روز توی این اتاق بمونه. میخواست ببینه، تجربه بکنه که چه اتفاقی میفته. وقتی که حتی میخوام بگم اگر آگاهانه هم انجام بدیم یه سری کارا رو، اگر که روحیه‌مون باهاش سازگاری نداشته باشه و هنوز به اون درجه نرسیده باشه که بتونه با همچین شرایطی زندگی بکنه، هم باز میتونه آسیب ببینه. این مستند بعد از تقریبا اولا که زمان از دستش رفت، چون ساعت و این زمان و این چیزا هم نداشت، وارد میشد و قرار بود بعد از 3 روز خارج بشه. هیچ تعریفی از زمان دیگه داخلش نداشت. بعد از این مدت زمان از دستش رفت. خب حالا این یه چیز متفاوتیه ها با زندگی نرمال و معمولی، ولی میخوام بگم که بعد از 2 روز خورده‌ای تقریبا به یه جنونی داشت تبدیل میشد براش و واقعا دیگه آزاردهنده بود براش بودن در اون محیطی که خودش حالا میدونست که هیچی نیست و فقط هم 3 روزه. میدونید آماده اون شرایط نبود، روحاً وجودن و اون مسیر رو طی نکرده بود. یهو از یه زندگی خودش انداخته بود توی اون شرایط. حالا اون یه جورایی هم مقایسه کرده بود با انفرادی و زندان و واقعا فاجعه است، یعنی فاجعه انسانیه. این اتفاق خودش انتخاب کرده بود، داشت اون اتفاق براش میافتاد. شما فکر کن انتخابت نباشه. حالا این موضوع ما نیست، ولی میخوام بگم که اگر آمادگی روحی نداشته باشی ممکن خیلی معضل بزرگی بر اتفاق بیفته. یکی دیگه از مسائل همینه که اگر که حالا به وسواس تبدیل بشه و هی کاهش یهو میبینی که اوکی من اینو نمیخواستم از زندگی، ولی باید بدونی که چیو میخوایم از زندگی. گفتیم دیگه ما توی مینیمالیسم، زندگی مینیمالیستی، دنبال اینیم که زندگی معنادار داشته باشیم. خیلی سر این ما تاکید کردیم و وقتی شما بخواید زندگی معنادار داشته باشی، حذف کردن و اضافه کردن و این چیزا میره توی اولویت‌های دیگه هستن. یعنی اینا خودکار اتفاق میفته. یعنی شما اگر معنا و ارزش و همه اون چیزایی که آگاهی داشته باشید توی درباره اتفاقایی که توی زندگیتون میفته، دیگه این حذف کردن‌ها و اضافه کردن‌ها و همه اینا جزء پروسه میشه، یعنی به خودش اتفاق میفته. تمرکز ما 100 روی حذف کردن و بیرون انداختن وسایلمون نیست. درسته که راجع به اینا صحبت می‌کنیم، محتوا حتی تولید می‌کنیم، روش‌های پاکسازی رو بهتون معرفی می‌کنیم، ولی بحث اصلیمون همیشه این بوده زندگی معنادار داشته باشیم. فکر کنم بگی تکلیفتون با خودتون مشخص توی هر ویدیو نگی مثلا دیگه نمیشه. آره و به هر حال خب آره دیگه تکلیفه با خودش روشن میشه. تکلیف وقتی روشن باشه همه چی سر جای خودش قرار میگیره. نمیشه آره کردم همون معنا خیلی واقعا مهمترین چیز توی زندگی مینیمالیستی و توی هر زندگی معنا داشتنه. یعنی معنا رو اضافه کردن به زندگی. قبل از اینکه ما وارد پروسه حذف کردن وسایلمون بشیم و سریع بریم که برسیم به اصل مطلب، قبل از همه اینا ما گفتیم فکرمون، نوع نگاهمون، نوع نگرشمون باید مینیمالیستی باشه. اون فکرایی که تو سرمون هستن باید اول یه ذره خلوت بشن، ملزومات باقی بمونه، بقیه‌اش خودکار اتفاق میفته. واقعا توی اون مستنده در نهایت چیزی که برای اون اتفاق افتاد این بود که دلش برای گوشیش تنگ نشده بود، دلش برای هیچ کدوم از اشیا و وسیله هاش تنگ نشده بود. احساس کمبود اونا رو نمی‌کرد. تنها چیزی که احساس کمبودش رو می‌کرد خانواده و دوستاش بودن. معنا میخوام اینو بگم که تنها چیزی که احساس کمبود داشت توی اون مدت معنایی بود که اونا بهش میدادن و خیلی نکته مهمیه. فکر میکنم اگر که ما توجه به معنا داشته باشیم دوچار وسواس نمیشیم، چون وسواس عملاً از یه جورایی انگار سرپوش روی یه سری مسائل میشه. حتی فقط
توی کاهش نیست این مسئله. ممکنه که توی تمیزی هم باشه ها، میدونم که وسواس تمیزی هم هست، ولی ممکنه مینیمالیستان به این دوچار بشن چون عادت دارن همیشه خونه‌شون مرتب میبینن. تا یه چیزی روی سطحی قرار میگیره، یه جایی مثلا روی مبلشون، نمیدونم روی میزشون، یه مثلا سیم روی میز میبینن، سریع اون میخوان برش دارن بذارن یه جایی که جلوی چششون نباشه، با اینکه اونو لازم دارن ها، یعنی اون چیز اضافه نیست که بخوام بندازنش تو، ولی میخوان همیشه همه چی اینجوری چارچوب دار باشه. خب اینم میتونه به جای دیگه بکشه داستانو. این خوبه، تمیزی عالیه، یعنی واقعا هیچی بهتر از تمیزی نیست، ولی خب خودتون میدونید بهتر از ما که اگه تبدیل به وسواس بشه خب آزاردهنده میشه برای خودتون و برای اطرافیانتون. حتی یه نکته جالبی بود توی اون اتاق سفیدی که فرناز گفت این آدمه دلش برای اطرافیانش، برای آدمای دور و برش تنگ شدن. یه چیزی یادم افتاد، نگه داشتن یادگاری، عکسای یادگاری، یا مثلا حالا لزوما عکس نه، هدیه، چیزای یادگاری، یاد بود یا هر چیزی. این الان به ذهنم رسید، یه لحظه خودتون رو زمانی که میخواید مثلا یه یادگاری رو، یه عکس یادگاری رو، یه هدیه رو دور بندازید و اون ارزش که براتون داره به هر حال چون هدیه است اذیتتون میکنه، یه لحظه خودتون، این روش الان اومد به ذهنم، یه لحظه خودتون رو توی یه اتاق سفیدی مثل این آقا تصور کنید و ببینید که توی اون اتاق سفید آیا به اون وسیله از اون شخص بیشتر احتیاج دارید یا به خود اون شخص بیشتر احتیاج دارید. فکر میکنم میتونه روش جالبی باشه. حالا اگه اون شخص وجود نداشته باشم و در نظر بگیریم، آره اونم باید در نظر گرفت. شاید این روش برای کساییه که اون شخص وجود داره. حالا اگر مثلا در قید حیات نیست یا حالا خب شاید آدمیه که از زندگیمون خارج شده و ما همچنان احترامش و عشقش رو نگه می‌داریم. آره متوجه. آره اینم میتونه باشه. آره ممکنه که این بیشتر برای کسایی کاربرد داشته باشه که اون شخص زندگیشون هست، یعنی میتونن که همون لحظه که از اون اتاق اومدن بیرون ببینن شخصی که دلشون میخواد. خیلی جالبه این چیزی که میگی، یعنی اگه شما توی اون اتاق سفید بودین چه چیزی براتون مهمتر بود؟ آره. دلتون برای چی تنگ میشد؟ یا دوست داشتید که اصلا چه چیزی بعد اینکه برمیگشتید بیرون اولین چیزی که سراغش میرفتید چی بود؟ یه لحظه تصور بکنید. شاید تا آدم تجربهش نکنه احتمالاً نتونه کامل پروسه رو درک بکنه، ولی یه لحظه تصور بکنید دیگه، فکر کنید چی نیست. حتی صدا، یعنی اتفاقی که افتاده بود این بود که با خودش حرف میزد، میشمرد قدماشو، سعی میکرد یه صدای تولید بکنه که این خودش خیلی نکته مهمیه، چون ما عادت داریم به صدای عزیزانمون. این شاید صدای مهمتر بود اون لحظه تا چیز دیگه ای. آره اینو میتونیم اسمشو بذاریم تکنیک اتاق سفید. اگه دوست داشته باشید میتونید مستنده رو ببینید، شاید دیدنش بیشتر شما رو توی اون فضا قرار بده و بیشتر بتونید تصورش بکنید. مواظب باشید واقعا که درگیر و اسیر این وسواس نشید. میدونم که خیلی ها این اتفاق براشون افتاده. حتما تجربیاتتون رو با ما در میون بذارید. اگر سوالی دارید، اگر پیشنهادی دارید، انتقادی دارید راجع به برنامه بهمون بگید، خیلی خوشحال میشیم. یادتون نره بهمون بگید که اگه که شما داخل اتاق سفید بودید، وقتی که برمیگشتید بیرون اولین چیزی که سراغش میرفتید چی بود و یا اینکه دلتون برای چی تنگ میشد. خیلی مراقب خودتون باشید. مرسی که هستید. دوستتون داریم. دمتون گرم. خداحافظ.